با درود و سلام گرم به شما بینندگان عزیز. با این برنامه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب من هم به نوبه خودم و از طرف برنامه زنگ سلامت و همه دستاندرکاران به شما هموطنان عزیز سال نو باستانی و عید سعید نوروز را تبریک عرض می کنم و امیدوارم که سالی شاد و پر از سلامتی داشته باشید. همونجوری که میدونید فرهنگ ما در عین حالی که با غم‌ها و ناراحتی‌های زیادی سر و کار داشتیم، شادی همیشه یکی از اولویت‌های مردم ما بوده و دقیقاً این هنر انسانی که بتونه در عین غم و ناراحتی شاد باشه یک افتخاری است که نصیب ما ایرانی‌ها شده و امیدوارم که بتونید در این ایام عید همچنان شاد باشید و با سلامتی و سربلندی بتونیم به زندگی خوبی ادامه بدیم. خب به همین مناسبت یک مهمون عزیز دیگه هم که اتفاقا ایشون هم کرد هستن دعوت کردم که ایشون خانم دکتر توکلی هستن که در برنامه‌های قبلی در خدمتشون بودیم. خانم دکتر توکلی خیلی خوش اومدیم به برنامه زنگ سلامت. منم خدمت شما سلام عرض میکنم آقای دکتر عزیز. خیلی خیلی متشکرم دوباره که منو به برنامه خودتون دعوت کردید. منم از همینجا از فرصت استفاده میکنم و سال نو، بهار زیبا و نوروز باستانی رو به شما و همه هموطنان عزیزم صمیمانه تبریک میگم. امیدوارم که سالی باشه پر از خوشی، برکت، سلامتی و تمام خوبی‌ها، صلح و آرامش، آزادی، شادی برای همه و به خصوص هموطنان خودمون. خیلی متشکرم خانم دکتر، ممنون که بازم تشریف آوردیم به این برنامه و من افتخار آشنایی با خانم دکتر از زمان کارزار 10,000 قدم در روز دارم که 2 سال پیش در خرداد ماه انجام دادیم و باعث شد که با ایشون و هزاران هموطن دیگه در سراسر ایران جهان آشنا بشم. ایشون و هزاران نفر دیگه همچنان در طی روزهای مختلف هفته و یا بعضیا هر روز این 10,000 قدم در روز رو همچنان ادامه دادن که واقعا باعث افتخار، مخصوصا خانم‌های عزیز که بنده اینجا دوست دارم این برنامه رو به مناسبت سال نو و نوروز باستانی به 2 خواهر عزیزم که فاطمه و سوسن هستن تقدیم بکنم. واقعا این 2 عزیز علاوه بر خواهری مادر من هم بودن و من همیشه برنامه بنده را نگاه میکنم با دل جان. امیدوارم که عیدتون مبارک باشه و در کنار بچه ها خانواده مثل سایر هموطنان عزیز ایامی خوش و شاد را داشته باشید. خب خانم دکتر، همینجوری که در ایام کارزار 10,000 قدم در روز که در طی خرداد ماه امسال هم همچنان ادامه خواهیم داد با سایر هموطنان و واقعا این حرکت تونست تأثیرات بسیار بسزایی روی صدها هزار نفر هموطن بذاره. واقعا مقدار پیام ها و شرکت کنندگانی که در سوشیال میدیاهای مختلف برای من پیام میدن و شرکت میکنن واقعا باعث افتخار ما همون فرهنگ سازی و آگاهی رسانی به مردم و هموطنان بود که ما تونستیم با موفقیت انجام بدیم. همجوری که یادتون هست شما از همون روزهای اول کارزار 10,000 قدم در روز ضمن استفاده از هشتگ کارزار 10,000 قدم در روز یک هشتگ دیگه ای رو آوردین و جا انداختیم. اگه به همین تایتل این هشتگ ما نگاه بکنیم، انسان سالم محور توسعه پایدار، واقعا خیلی نکات زیادی توش داره. انسان سالم محور توسعه پایدار از کجا به ذهنتون اومد و در این مورد یک مقدمه برای بینندگان عزیز از تاریخچه‌اش و سایر تأثیراتش روی جامعه بفرمایید. در پاسخ به سوال شما در مورد تاریخچه توسعه پایدار و شکلگیری اون، من بد نیست که یه گریزی بزنم به تجمع و تحقیقی که سال 1972 به وسیله یک تعداد از دانشمندان در اروپا انجام شد و یک گزارشی رو منتشر کردن تحت عنوان The Limitation of Growth، یعنی محدودیت‌های رشد. و اینجا اعلام کردن که ما لازمه که در جهان کنونی دنیا به یک موازنه و یک تعادلی برسه. حالا منظورشون چی بود؟ گفتن که ما چه کار بکنیم که
منابع رو طوری به کار بگیریم و از هر لحاظ تمام منابعی که وجود داره به گونه‌ای که هم نیازهای انسان‌های حاضر نسل کنونی برآورده بشه و همینی که به فکر نسل آینده هم باشیم که اونها با یک شرایط به قولی غیر مترقبه مواجه نشن و به فکر به قولی پیشبینی بلند مدت برای نسل‌های آینده هم داشته باشیم. این قضیه ادامه داشت، مورد توجه قرار گرفت و اینی که حدود 15 سال گذشت. سال 1987 کمیسیون بروتلند، این کمیسیون بروتلند یک سازمانی بود که سابقاً تحت یکی از سازمان‌های تحت پوشش سازمان ملل بود که سعی می‌کرد کشورها رو دور هم جمع بکنه، متحد بکنه برای اقدام برای بهبود مسائل محیط زیست و همونجا بود که اونجا هم این برنامه رو ادامه دادن و مفهوم sustainable development یعنی توسعه پایدار رو اصلا عبارتش دیگه شکل گرفت، sustainable development، و اونجا معنیش هم اینطوری توضیح دادن که ما چگونه از منابع استفاده بکنیم، دقیقاً اون چیزی که پیش بینی شده بود در به اصطلاح سال 1972 اینجا اومدن عملیش کردن با به اصطلاح یه ترم جدید sustainable development که چگونه ما کاری بکنیم که نیازهای بشر حاضر به اصطلاح تأمین بشه به گونه‌ای که بدون اینی که ما مصلحت اندیشی بکنیم و یا تضعیف بکنیم منابعی رو که نسل آینده میخوان ازش استفاده بکنن. و جالب اینی که این تاریخ درست مقارن شد با زمانی که کنفرانس بین المللی سازمان جهانی بهداشت اون زمان سال 1987 در آلما-آتای شوروی سابق شکل گرفت و اون موقع برنامه توسعه در قالب PHC بود، Primary Health Care، و شعارشون همین بود Health for All by the year 2000 یعنی سلامت برای همه تا سال 2000 و بعد به دنبال اون برنامه توسعه 2000 تا 2015 بود که تحت عنوان Millennium Development Goals بود که اهداف 1003 و بعد رسیدیم به این Sustainable Development Goals که سال 2015 شروع شد و تا 2030 هست اهدافش که خیلی از کشورها تا 2050 هم این رو تنظیم کردن. خیلی ممنون از این تفسیر و تحلیل بسیار عالی. خانم دکتر، وقتی به این چند لغت این جمله نگاه میکنیم، یکی انسان سالمه که توجه آدم رو به خودش جلب میکنه و یکی اون توسعه پایدار. ببینید در کشور ما متاسفانه توسعه پایدار اصلا نداشتیم، اصلا هیچ توسعه‌ای نداشتیم، مخصوصا به خاطر جهل و جهالت این مسئولین و این حکومت فاسد و که امیدوارم در این سال 1403 پایان این حکومت باشه و مردم ما بتونن به این توسعه پایدار برسن، چرا که حکومت نه تونسته توسعه‌ای انجام بده و نه تونسته انسان‌های سالم رو تربیت بکنه. همونجوری که می‌دونیم از نظر بیماری‌های روحی روانی، از نظر بیماری‌های ماسکولواسکلتال، از نظر بیماری‌های قلب و عروق، دیابت، یعنی در هر شاخه از سلامت در کشور ما نگاه بکنیم شکست‌ها و در واقع عدم موفقیت بسیار بالا و یا ریت بیماری‌های خیلی بالایی را داریم می‌بینیم. اینو اگه از این نظر سلامت انسان برای رسیدن به این توسعه که بشکافینم ممنون میشم. بله آقای دکتر، جالب نکاتی که مطرح فرمودین. شاید بد نباشه اول دوباره اشاره‌ای بکنم که اصلا سلامتی حق بشره و دوستانی که آشنا هستن با اعلامیه جهانی حقوق بشر، اصلا ماده 25 اعلامیه جهانی حقوق بشر از سال 1948 میلادی به صراحت اعلام کرده که سلامتی یک حق بشره و به خاطر همین چیز جدید و نوعی نیست و تمام کشورهایی که عضو سازمان مللن، عضو سازمان جهانی بهداشتن که ما هم هستیم، تمام اینها این منشور رو امضا کردن و به اهداف توسعه هم در واقع متعهد هستن و این منشورها رو امضا کردن. بنابراین این حق انسان هاست. حالا یعنی منظورم اینه که یه چیز پایه‌ایه وقتی که میگیم انسان سالم محور توسعه پایدار، خب اولا یه حق. حالا و برای به اصطلاح توسعه انسانی و انسان سالم هم خب شاخصهایی وجود داره. حالا بد نیست که من یه اشاره‌ای هم بکنم که اصلا سال 2023
شعار سازمان جهانی بهداشت در روز جهانی سلامت هفته اپریل هر سال جشن میگیرن، اصلا این سال 2023 شعارش Health for All، یعنی سلامتی برای همه. و امسال هم الان شعاری که آماده شده برای هفته اپریل 2024 میگه My Health My Right، یعنی سلامتی حق منه. بنابراین ما در راستای حرکت بین المللی خودمون رو مکلف میدونیم و به خصوص اونایی که در بخش بهداشت و درمان هستن، حالا جدای از سیاست‌های کشوری. حالا برای اینی که یک انسان توسعه یافته بشه، خب ایندکس ها و شاخص هایی وجود داره که ما از کجا متوجه بشیم که یک انسان میتونه توسعه یافته باشه یا اینی که در مسیر توسعه حرکت بکنه. خب اینجا اون Human Development Index هر سال که سازمان ملل گزارشاشو ارائه میکنه به اصطلاح اشاره کرده که ما از 3 طریق میتونیم تعیین بکنیم توسعه یافتگی انسان‌ها رو. یکیش مسئله اینه که اشاره میکنه که بایستی که انسان‌ها از یک زندگی طولانی و سالم برخوردار باشن. خب ببینید کلمه طولانی و سالم و عمر انسان مطرح میشه. خب خیلی چیزا باید فراهم بشه تا یه انسان یه عمر طولانی و سالم داشته باشه. بعد قسمت بعدی میگه که تعیین کننده بعدی برای یک انسان توسعه یافته که بفهمیم اینه که اون انسان آموزش یافته باشه. حالا باز برای خود این کلی شاخص تعریف میکنه که چطوری آموزش، منظورمون چیه، در چه حدی. حالا خیلی ریزش میکنه، مثلا اون تعداد کسانی که به اصطلاح در سن آموزش وارد مدارس رسمی شدن و بعد میرسه تا سن 25 سالگی، چه تعداد از آدما چند درصد تونستن از به اصطلاح چه تعداد سالهای تحصیلی داشتن در طول این سالها، با اینا مشخص میکنه که به اصطلاح سطح آموزش چطوری بوده. و یکی اینی که افراد توی اون جوامع از یک سطح قابل قبول زندگی برخوردار باشن. همون چیزی که شروین هم میگه برای یک زندگی معمولی. واقعا ببینید یک زندگی معمولی شامل چیه؟ شما مدرسه داشته باشی، دانشگاه داشته باشی، آب سالم داشته باشی، هوای سالم داشته باشی، وسایل حمل و نقل ایمن داشته باشی، امنیت تو جامعت برقرار باشه و بسیاری شاخصهای دیگه. ببینید اینا وقتی که میریم تو دل خود این 3 تا عامل تعیین کننده برای توسعه انسانی، به دنیای شاخص دیگه میرسیم. یعنی حالا این دوستانی که علاقه‌مندن میرن این گزارش‌های سالانه سازمان ملل رو میخونن، میبینن که چقدر این ریز و جزئی هست و بایستی که مورد توجه قرار بگیره. بنابراین میبینیم که برای اینی که تشخیص بدیم یک انسان توسعه یافته است یا در مسیر توسعه است، وقتی که گزارش‌های سالانه سازمان ملل متحد رو بررسی میکنیم، می‌بینیم که 10ها و 100ها شاخص تعیین کننده هست که اینها از کیفیت به کمیت تبدیل میشن و ما میتونیم کشورها رو از لحاظ توسعه یافتگی با هم مقایسه بکنیم. در واقع میتونیم به این نتیجه برسیم که بر مبنای این شعارهای سازمان ملل و این اسناد مردم ما سالم نیستن متاسفانه به خاطر عدم مدیریت و به همین خاطر هم توسعه پایداری نخواهیم داشت. درسته؟ بله آقای دکتر، به خاطر همینه وقتی که صحبت از توسعه پایدار میشه 2 تا اصل اساسی وجود داره در این زمینه. یکی اینی که اون کشور از یک اقتصاد قدرتمند و ثابت برخوردار باشه و بعد سیستم حاکمه از یک ثباتی برخوردار باشه. وقتی که این 2 اصل یعنی بنیان قضیه توسعه پایدار هست، یعنی یک زیرساختای اقتصادی و حاکمیتی در اون کشور وجود داشته باشه و بعد به دنبال اون فرهنگ سازی بشه برای انجام این رسالت. ممنونم خانم دکتر توکلی. آدم از صحبت شما سیر نمیشه. به موضوع خیلی مهمی اشاره کردین و از اونجا که این حکومت هیچ برنامه‌ای برای این اصل مهم جهانی نداره، ناچارن ما مردم ایران بایستی سعی کنیم خودمون رو سالم نگه داریم تا بتونیم در حداقل ها هم یک تاثیرگذاری روی توسعه کشورمون و همچنین توسعه خصوصیات خودمون داشته باشیم، چند نظر روحی و چند نظر جسمی. بله آقای دکتر، خیلی متشکرم این نکاتی رو که یادآوری فرمودین.
بعد نیست یه یادآوری بکنم که 3 رکن اصلی برای توسعه پایدار باز مطرح میشه. یکی اینی که رکن اجتماعیش در مورد همون شاخصی بود که من گفتم برای توسعه انسانی هم مطرحه، یعنی اون حالت well being یا اینی که بهروزی و خوشبختی انسانها حالا تعریف خیلی مفصلی داره، ولی در حدی که ما اینجا اکتفا میکنیم به حدی که یک انسان از زندگیش رضایت داشته باشه و شاد باشه. حالا خودتون میتونید متوجه بشید که وقتی میگیم یک انسان راضی و شاد باشه یعنی خیلی چیزا باید فراهم باشه. و بعد رکن اقتصادی رو حالا با چه چیزهایی میسنجن؟ یعنی اینی که جامعه از یک ثبات اقتصادی برخوردار باشه برای توسعه پایدار. یا مثلا رکن دیگرش رکن محیط زیستیه، چگونگی بهره‌گیری ما از محیط زیست که این چقدر هم قشنگ با بعد سوشال هلت ارتباط پیدا میکنه که انسان با طبیعت ارتباط برقرار کنه. چون واقعیت امر اینه که حالا درست ما میگیم که تمام این کارها رو انسان‌ها انجام میدن، انسان اشرف مخلوقات، حالا به هر حال الان در یک دوره‌ای از حیات کره زمین هستیم که بشر غالب بر کره زمین، اما باید یادمون باشه که ما به عنوان انسان بخشی از اکوسیستم هستیم و هر کدوم از این اجزای اکوسیستم آسیب ببینه قطعا ما هم آسیب خواهیم دید و این رو بایستی که این بعد محیط زیستی و رکن محیط زیستی توسعه پایدار هم بسیار مورد توجه قرار بگیره. اما یک چیزی که بسیار مهمه و هسته مرکزی توسعه پایدار هست در واقع اون رکن فرهنگی هست که ما چگونه آموزش بدیم، فرهنگ سازی بکنیم از کوچکترین اقدامات و حرکاتمون برای رسیدن به توسعه پایدار. مثلا حتی اینی که ما یاد بگیریم، یعنی شامل همه مردم بشه که فرضاً زباله ها رو در محیط رها نکنیم، حالا چه در آب، چه در خاک، چه در کوچه و خیابون. این از همین چیزهای کوچیک. یا اینی که مثلا تعداد سرنشینان در یک اتومبیل فرضاً مثلا تک سرنشین نباشد، تا جایی که امکان داشته باشه از وسایل نقلیه عمومی استفاده بشه، که حالا اینا بحثای جزئیه نمیخوام اینجا مطرح کنم. اما یک نکته‌ای که آقای دکتر جالبه، گزارش در واقع اون شاخصهای توسعه انسانی سازمان ملل که سال 2023 منتشر شد، البته 2024 هم 2-3 روز پیش در اومد، من هنوز اون رو نگاه نکردم، ولی تو این سال 2023 تو شاخصهای انسانی توسعه انسانی کشور سوئیس اول تو دنیا. و جالب اینی که تو این تقسیم بندیایی که کشورها رو به خیلی توسعه یافته، متوسط و کمتر توسعه یافته و عقب مونده تقسیم میکنن، چیزی که برای من بسیار جالب بود این بود که کشورهای GCC که حتما میدونید آقای دکتر، کشورهای GCC همین کشورهای حوزه خلیج فارس هستن، مثل عربستان سعودی، کویت، بحرین، قطر، امارات متحده عربی، عمان. باور میکنید آقای دکتر از لحاظ شاخصهای توسعه انسانی در رده بسیار توسعه یافته هستن و ترکیه هم کنار اینا قرار میگیره، یعنی کنار شاخصهای نزدیک به کشورهای اسکاندیناوی و کشورهای اروپای غربی. این خیلی مسئله. و مایی که زمانی مطرح بودیم، من وقتی که تاریخچه سازمان جهانی بهداشت یا مثلا تاریخچه سلامت رو تدریس میکردم، خیلی وقتا به دانشجوها میگفتم شما باور میکنید که کشور ما جزء اولین کشورهای پایه‌گذار سازمان جهانی بهداشت و حتی منشور محیط زیست بوده؟ یعنی کشوری که تو اون شرایط بودیم امروزه با خشک شدن دریاچه‌ها و از بین رفتن منابع روبرو هستیم. بنابراین اون هسته مرکزی توسعه پایدار انسان هست و اون هسته مرکزی که میگه باید به کالچر و فرهنگ توجه کرد، فرهنگ برای انسان هاست. بنابراین انسان توسعه یافته است که وقتی که از یک زندگی سالم برخوردار باشه، وقتی که از ثبات اقتصادی برخوردار باشه، وقتی که آموزش دیده باشه، این انسان میتونه جامعه رو حرکت بده به سمت توسعه پایدار. و کوچکترین چیزش هم در این شعاری که من استفاده میکنم هشتگ، میگم که بیایم شیوه زندگی سالم رو از خودمون شروع بکنیم. کمترینش یه پیاده روی برای سلامت جسم و روان و اعصابمون هست و اینه که شکلگیری این استفاده من از این هشتگ هم ریشش توی این مطالبه که من
به اختصار بخشیش رو خدمتتون عرض کردم آقای دکتر. امیدوارم که قابل استفاده بوده باشه و به هر حال درک بهتری از این هشتگ پیدا شده باشه. به نکته خیلی خوب اشاره کردید. الان در کشور انگلیس این برای همونجوری که گفتیم برای تمام شاخه‌های نظام سلامت هم همچین مقایسه‌ای هست در دنیا. در کشور انگلیس با حدود تقریباً 70-80 میلیون جمعیت هم اندازه ایران، ما 80,000 فیزیوتراپیست رجیستر شده داریم، یعنی ثبت شده داریم. در ایران با 80 میلیون 5,000 فیزیوتراپیست ثبت شده داریم. این نشون میده خب فیزیوتراپی همونجوری که میدونین یک رشته‌ایه که میتونه به آگاهی رساندن و نحوه زندگی سالم مردم خیلی تأثیرات بسزایی داشته باشه. نمونهش همین برنامه زنگ سلامته که هر فیزیوتراپیستی در کشور اروپایی تقریبا اینقدر فعالیت داره برای زندگی سالم مردم، ولی در کشور ما متاسفانه چی درسته که این شاخص درست باشه. اگه نکته خاصی دیگه هست در این مورد ممنون میشم بفرمایید. بله سپاسگزارم آقای دکتر از دعوتتون و اینی که خواستیم که روشن بکنیم این مسئله توسعه انسانی و توسعه پایدار رو و در ارتباط با صحبتی که الان شما فرمودین. بله بسیاری از شاخصهای مهمی هستند که در ارزیابی وضعیت سیستم بهداشت و درمان کشورها مؤثره و همونطور که خود شما هم اشاره کردین، مثلا نسبت تعداد فیزیوتراپ به جمعیت، تعداد پزشک عمومی به جمعیت، تعداد رادیولوژیست، مثلا ارتوپد، روانشناس، روانپزشک، پرستار، ماما، تمام اینها رو به جمعیت و همینطور تعداد تخت‌های بیمارستانی به جمعیت، تمام اینها شاخصهایی که وضعیت بهداشت و درمان رو در اون جامعه برای ما مشخص میکنه و اینی که آیا عدالت اجتماعی در این زمینه رعایت شده یا خیر. و تمام اینها کمک میکنن به اینی که مسیر توسعه پایدار رو در جنبه‌ها زمینه‌های مختلف هموار کنن. با سپاس از شما آقای دکتر، من بار دیگه از جناب عالی تشکر میکنم و بار دیگه نوروز باستانی رو به همه هموطنان عزیزم تبریک میگم و بهترین شادباش‌ها رو براشون دارم. امیدوارم سالی پر از برکت، شادی، سلامتی و هر آنچه خوبی و نیکویی برای مردم همه دنیا و به خصوص هموطنان خودمون باشه. سپاسگزارم. درود بر شما خانم دکتر. در شرایطی که ما سیستم و حکومتی نداریم که با اصول بتونه کشور و سلامت مردم ما رو توسعه بده، این وظیفه من و شماست که با ادامه یه سری مسائل خیلی کوچک ولی مهم مثل همین پیاده روی که 2 سال در کشور ما به یک حالت کار فرهنگی در اومده، شما هم بتونید به سهم خودتون، به سلامتی خودتون و توسعه کشورمون کمک کوچکی بکنیم. خب خانم دکتر خیلی ممنونم که به این برنامه تشریف آوردین. مردم ما خیلی هاشون ورزش میکنن، خیلی هاشون به سلامتیشون میپردازن، ولی متاسفانه وقتی بخوایم با کشورهای دیگه نگاه بکنیم اون درصد افرادی که به سلامتیشون میپردازن هنوز کمه. ما بایستی با آگاهی رساندن و آگاهی دادن مردم ما به جای برسیم که اکثریت مردم ما بتونن روزانه حداقل 1 ساعت پیاده‌روی بکنن که امیدوارم با همت شما و سایر هموطنان عزیز این کار به سرانجام خوبی برسه و شاهد این باشیم که جامعه سالم و تندرست داشته باشیم تا ضمن به دست آوردن آزادی و داشتن حکومتی آزاد و دموکرات بتونیم کشورمون رو توسعه بدیم. خب در پایان ضمن آرزوی ایامی شاد و خجسته در این ایام نوروز شما عزیزان را به اتفاق خانم دکتر به خدا میسپارم تا برنامه بعد و هفته بعد شاد و تندرست باشید. خدا نگهدار.